بسم الله الرحمن الرحیم. در برنامه قبلی طریقه باز کردن برنامه ورد ما خواندیم که 7 طریقه بود یا 8 طریقه ما میتونستیم که برنامه ورد خود باز کنیم و طریقه های دیگه هم هست که شما میتونین که خودتان رو اختراع کنین و از طریقه های مختلف برین و برنامه وردتان جستجو کنین و را باز کنین. ولیکن ما یک 6 طریقه یا 7 طریقه ای که بود برای شما گفتم و آرزو دارم که او را شما چی گرفته باشین، یاد گرفته باشین. خب پس من از طریق سرچ باز میکنم با نوشتن وین ورد برنامه ورد خود باز میکنم. ببینین اولین باری که شما برنامه ورد خود باز میکنین به این شکل یک جدولک برای شما میاد که در قسمت نوشته است ورد، در قسمت نوشته recent و در قسمت هم نوشته است که you haven't opened any documents recently. خب یا رو من براتون تشریح میکنم و open other documents و در قسمت search for online templates در قسمت نوشته هست و we don't have any feature templates right now و یا چی است و سویج اکاونت چی است. یا رو من براتون دمی درس تمامش براتون میگم و اینجا هم من تایمر رو میمونم که باید درسای ما از 10 دقیقه یا 15 دقیقه اضافه نشود. ببینین در قسمت ورد recent اولین با من براتون recent میگم. البته درس ما فعلا بالای امی هست. اگر ما کدام درس دیگه را کار میکنم اون مربوط شما نمیشه فعلا. یعنی درس شما امی است که شما بفهمین که امی recent خودش چی هست. درست است؟ ببینین recent چی است؟ فایلایی که ما ثبت میکنیم یا در داخل برنامه ورد خود باز میکنیم امور با نام چی یاد میکنه؟ رسنت باز میکنه. من به نام رسنت یاد میکنم. میبخشین مثلا به طور مثال ما در داخل all files and folders میرم. در این قسمت ما اینجا یک فولدر دارم به نام first. این ما باز میکنم. دقت کردین؟ خب دقت کنین. یعنی این فایلی است که من قبلا این ثبت کرده بودم. فایل برنامه ورد است، من قبلا ثبت کرده بودم. خب زمانی که را باز کردم من دوباره این را بند میکنم. دوباره میرم برنامه ورد خود باز میکنم. نوشته میکنم وین ورد، این طرفشان میدم. ببینین در قسمت رسنت در قسمت یک فایل چی شد؟ اضافه شد. پس شما از این چی نتیجه گرفتین؟ هر فایلی را که شما باز میکنین همو ثانیه و همو دقیقه در این قسمت آمده چی میشه؟ ثبت میشه. یعنی در اینجا برای ما نمایش میده که شما یعنی قبلا بالای کدام فایل کار کرده بودین یا امی فعلا بالای کدام فایل کار کرده رایستین. این رسنت فقط امیر برای شما نمایش میده که شما فعلا یا قبلا بالای کدام فایل کار میکردین و یا بالای کدام فایل کار کرده رایستین. پس آرزو دارم که رسنت فهمیده باشه. و در قسمت یادآوری شوه که today هم نوشته است، یعنی که شما امروز از هم استفاده کردین. اگر yesterday میشد حتما yesterday اونجا میامد. اگر ماه گذشته میشد last month میامد. پس به می طریق در قسمت recent در اون قسمت بر شما تمام جزئیات نشان میده. مثلا من در قسمت میرم یک فایل نوشته میکنم. در قسمت نوشته میکنم in the name of الله. دقت کن من اینجا نوشته کردم. ایره ثبت میکنم. درست میرم save as در روی دسکتاپ این را ثبت میکنم به نام 786 سیف. خب این را بند میکنم برنامه وردی خود دوباره باز میکنم وین ورد. ببین به نام 786 در قسمت برای ما چی شد؟ آمد. یعنی که ما قبلا از این داکومنت ما استفاده کردیم. این برای ما صرف یادآوری میکنه که اگر شما میخواین میگه دوباره از این اگر استفاده میکنین استفاده کرده میتونین. اگر استفاده نمیکنین مشکل هم نیست، شما میتونین پاک کنین. خب میایم بعضی طریقای دیگه شما میخوانیم. بالای فایل اگر شما راست کلیک کنین نوشته است اوپن. دقت کنین اگر شما میخواین که اینمی فایل 786 بدون از اینکه شما برین روی صفحه 786 کلیک کنین یا راست کلیک کنین بگوین اوپن، شما از داخل خود وین ورد هم امور را باز کرده میتونین. یعنی بالاش راست کلیک کنین یا بالاش دبل کلیک کنین. ببینین دبل کلیک میکنم باز میکنه. دبل کلیک باز کرد. و همچنان میتونین که راست کلیک کنین بگوین اوپن، باز هم براتون باز میکنه. و دوباره ما برنامه وین ورد خود باز میکنم. میگه اوپن ا کاپی، یعنی من اصلی اینا نمیخوایم. منظورش چی است؟ خب دقت کنین اگر من 786 در این قسمت باز کنم و در اینجا برش بگویم که سیو، از ما کدام اسم و مکان نمیخواه.
اگر من اینجا فرض مثال اگر نوشته کنم که یک بار دیگه هم نوشته کنم فرض مثال in the name of الله و دوباره رفته در اینجا آف از یادم رفته، خب میگم سیف، از ما کدام اسم و مکان نمیخواه. پس اوپن کاپی چی است؟ ما اصلی او را نمیخوایم، فقط یک کاپیش میخوایم. پس در اینجا میریم راست کلیک میگیم اوپن ا کاپی. ببینین یک کاپیش برای ما چه کرد؟ باز کرد. پس زمانی که ما فرض مثال بالایش میگیم سیف، از ما جای و مکان میخواه. دقت کو، سیف میگیم از ما جای و مکان میخواه. هدفش چی است؟ ما بالای کاپی کار کرده رایستیم. اگر بالای اصلیش کار کنیم از ما هیچ وقت دوباره مکان نمیخواه که ما باید این فایل در کجا ثبت کنیم. چرا که ما بالای کاپی کار کرده رایستیم، به او خاطر از ما فعلا چی میخواه؟ اسم و مکان میخواه. یعنی ما باید برای فایل خود فعلا اسمم انتخاب کنیم با معذرت باید ما برای فایل خود اسمم انتخاب کنیم، باید یک مکانی را انتخاب کنیم که فایل ما در اون قسمت باید چی کنیم؟ ثبت کنیم. مثلا روی صفحه دسکتاپ من میره به نام 785 ثبت میکنم، روی صفحه دسکتاپ ثبتش میکنم. یعنی فرق بین کاپی و اصلی را خب میدین، درست است؟ ببینید 785 در قسمت آمد. آرزو دارم که فرق بین کاپی و اصلی را اگر اوپن میگین حتما این داکومنت اصلیش براتون باز میکنه. اگر اوپن ا کاپی میگین، اگر اوپن ا کاپی میگین این مطمئن باشین که از یک دونه تقلبیش براتون باز میکنه که هیچ وابسته به فایل اصلی نیست. میگه کاپی پث تو کلیبورد. مثلا در کلیبورد اگر میخوای که پث ایره و مثال چی کنی اضافه کنی، پث چرا میگه؟ آدرس میگه. اگر میخوای که آدرس یا می فایل در کلیبورد چی کنی ثبت کنی، کلیبورد در کجاست؟ کلیبورد ببینید در این قسمت از زمانی که من اینجا فشار میدم ببینید این به نام کلیبورد یاد میکنه. یعنی آدرستان راست در قسمت کلیبورد آمده چی میشه؟ ثبت میشه. این آدرس است. فهمیدین؟ اگر شما یک آدرس فایلتون گم میکنین آدرس فایلتون گم میکنین، باز شما میتونین که از این طریق بسیار ساده و آسان آدرس پیدا کنین. هدف از آدرس چیست؟ درایو سی. یعنی منظورش از این است که من باید مای کامپیوتر برم و بعد از اون درایو سی برم. بعد از اون که درایو سی رفتم باید داخل یوزرز شوم. داخل یوزرز شوم. ببین من داخل چی میشم؟ یوزرز میشم. بعد از اینکه داخل یوزرز شدم داخل رحما، ببینید در قسمت رحمان الله اسم مکملش نشان نداده. خب رحمان الله هست، من داخل رحمان الله میرم. پس بعد از این داخل دسکتاپ برو. پس میریم داخل دسکتاپ میریم که بالاخره ما رو در کجا میبره؟ داخل دسکتاپ رفتیم. و بعد از اون میگه یک فایل از به نام 785.dox یا docx documents است. پس ما ببینیم که همون فایل است در اینجا. بله همون فایل در قسمت است. پس این میگه پث و یا آدرس. آدرس همون فایلی که ما میخوایم بالاش کار کنیم در قسمت آدرسش برای ما چی میشه؟ ثبت میشه. خب آرزو دارم که ایران فهمیده باشین. میریم دوباره وینورد خود باز میکنیم. دوباره میگه پین تو لیست. ببینید هدف از پین تو لیست چی است؟ مثلا بعضی وقت میشه که اینجا داکومنت های شما خیلی زیاد میشه، یعنی میشه 50 دانه، میشه 20 دانه، میشه 15 دانه، یعنی خیلی زیاد است. اما فایلی که مهم است برای ما میتونیم همون فایل پین کنیم، یعنی سنجاق کنیم دم بالا سنجاق کنیم که دیگه پایین نروه. چرا که فایل برای ما خیلی ضرور است، ما باید همیشه از فایل استفاده کنیم. پس ما باید اونمون فایل چی کنیم؟ پین کنیم، یا بالای راست کنیم بگیم پین تو لیست. یعنی در امی لیست ما رو سنجاق میکنیم در اول که دیگه از پیش ما گم نشوه و ما بار رو جستجو نکنیم. پس پین تو لیست فشار میتیم، ببینید در قسمت پین شد، یعنی سنجاق شد. دیگه این مربوطی یا نیست و ضرورت هم نداریم که دیگه جستجو کنیم، به خاطر که در همینجا سنجاق شد. اگر میخواین که دوباره ان پین کنین بالایش راست کلیک کنین و زیر قسمت بگین که ان پین فرام لیست، ما دوباره این از سنجاق پنا یا از سنجاق میکشم. ان پین کنین دوباره ان پین میشه. و اینجا هم شارتکت پین هست، بالاش کلیک کنین پین میشه و دوباره کلیک کنین ان پین میشه. آرزو دارم میره فهمید باشین. remove from list. remove from list یعنی اگر از همین لیستی که فعلا 3 دانه فایل ما هست، اگر میخوای که از همین لیست ایره ریموف کنی، پاک کنی، پس بالاش راست کلیک کو و برش بگو remove from list. پس این چی میشه برای شما؟ remove میشه. خب آرزو دارم که فهمیده باشین. پس میریم دوباره در قسمت برش میگیم که clear unpinned documents. هدف از این چی است؟ ببینین دقت کنین.
داکومنت هایی که ما پین است، یعنی داکومنت هایی که ما او را چی میکنیم؟ پین میکنیم. ببینین به این شکل ما داکومنت های ما چی میکنیم؟ پین میکنیم. یا را پاک نکو، امو داکومنت های را پاکو که پین نیست. مثلا فرض مثال ببین یک داکومنت ما پین هست و یک داکومنت ما پین نیست، یعنی سنجاق نیست. ما اگر در این قسمت بریم برش بگویم که clear unpinned documents، یعنی امو داکومنت هایی که unpinned هست یعنی سنجاق شده نیست، امو را تمامش چی که کلیر کو. پس من کلیر میزنم، یس میگم. ببین او داکومنت ما پاک شد و او داکومنت ما که پین هست او پاک نمیشه. خب آرزو دارم که تمام اینمی آپشن ها یا فرض مثال سیتینگ یا تنظیمات هایی که بود یاره درست شما یاد گرفته باشین که عبارت از اوپن بود، اوپن ا کاپی بود، copy path to clipboard بود، unpin from list، remove from list و clear unpinned documents. خب این بود درس امروز ما که مجموعاً تقریبا 11 دقیقه میشه که ما ایرا مورد مطالعه یا مورد خوانش قرار دادیم. انشالله درس بعدی را باز بعداً فرا میگیریم. اگر در چینل فرزام گرافیک جدید هستین چینل ما رو سبسکرایب کنین و علامه زنگوله را فشار بدین تا اولین کسی باشین که ویدیوهای آموزشی ما به دسترس شما قرار میگیره. روزتان خوش، الله مددگارتان، به امید دیدار.